حل مسائل امتحان نهایی درس حسابان 2 خرداد 1402 بررسی سوال شماره 3. نمودار تابع g(x) مساوی با x3 منهای 3x2 به علاوه 3x را به کمک انتقال نمودار fx مساوی با x به توان 3 رسم کنید. سپس اکیداً یک نوایی تابع g(x) را در تمام دامنه خود بررسی کنید. قبل از شروع حل مسئله ابتدا انتقال تابع را مورد بررسی قرار میدیم. مراحل انتقال تابع y مساوی با fx به تابع y مساوی با a در پرانتز باز x به علاوه h به علاوه k. ما در چند مرحله این انتقال رو انجام میدیم. مرحله اول تعیین یک نقطه مشخصه از تابع اصلی هستش که معمولاً یک نقطه رو به عنوان نقطه مشخصه از تابع در نظر میگیریم. مرحله دوم بایستی به علامت A توجه کنیم. اگر A منفی بود نمودار معادله را بایستی نسبت به محور x ها قرینه کنیم. مرحله سوم نقطه مشخصه را به اندازه قدر مطلق k بالا یا پایین و به اندازه قدر مطلق h به سمت راست یا چپ میبریم. حالا به صورت دقیق اگر بخوایم این رو بگیم، در صورتی که k مثبت باشد منحنی به اندازه قدر مطلق k بالا و اگر k منفی باشد به اندازه قدر مطلق k به سمت پایین انتقال داده می شود. و در مورد h اگر h مثبت باشد منحنی به اندازه قدر مطلق h به سمت چپ و در صورتی که h منفی باشد به اندازه قدر مطلق h به سمت راست می رود. در مورد h دقیقاً با حرکت در روی محورها مخالفه، یعنی مثبت در جهت منفی ها حرکت میکنه و منفی در جهت مثبت ها. مورد دیگری که تو حل مسئله ما بهش نیاز داریم تعریف تابع اکیداً صعودی است. تابع f را در یک مجموع اکیداً صعودی میگیم اگر برای هر دو مقدار a و b که a از b کمتر باشد مقدار f a از f b کمتر شود. در اینجا تفاوتش با تابع صعودی در علامت کوچکتر بودن هست، در حالتی که در تابع صعودی کوچکتر یا مساوی می باشد. میتونیم بگیم تابع در صورتی اکیداً صعودیه که هرچه از چپ به سمت راست می رویم همواره حرکت ما رو به بالا باشد. با توجه به اطلاعات گفته شده حالا بپردازیم به حل مسئله. نمودار تابع رو میخوایم به کمک انتقال نمودار fx مساوی با x3 رسم کنیم. اولین مورد راجع به خود تابع gx هستش. خب من اگر به این تابع یک واحد اضافه و کم بکنم x3 منهای 3x2 به علاوه 3x منهای 1 همان طرف دوم اتحاد مکعب دو جمله است، یعنی gx برابر است با پرانتز x منهای 1 به توان 3 به علاوه 1. با توجه به نکته‌ای که راجع به انتقال تابع گفتیم مشخص میشه ما بایستی تابع fx مساوی با x به توان 3 رو به اندازه یک واحد به سمت بالا و یک واحد به سمت راست ببریم که اگر بخوایم شکل رو رسمش بکنیم به این صورت خواهد شد. در قسمت دوم اکیداً صعودی بودن تابع gx مورد سوال قرار گرفته بود. ما هرچه از چپ به سمت راست میریم حرکت رو به بالا هستش، پس بنابراین تابع اکیداً صعودی است. اما با همه اینها ما میخوایم این رو به صورت ضابطه‌ای هم اثبات. به ازای دو تا مقدار x1 و x2 از اعداد حقیقی که همون دامنه تابع fx مساوی با x به توان 3 هستش، فرض کنیم x1 کوچکتر است از x2. کافی ثابت کنیم که
x1 به توان 3 هم کوچکتر است از x2 به توان 3. با این روند تابع fx مساوی با x به توان 3 اکیداً صعودی هستش تمام میشه. بنا به فرض x1 از x2 کمتر هستش، پس نتیجه میگیریم که x1 منهای x2 از 0 کمتر است. کافی x2 رو بیاریم اونور نامساوی. از طرفی ما میدونیم x1 منهای x2 به توان 2 همیشه بزرگتر مساوی 0 هستش. چی میخواد این مقدار مثبت باشد یا منفی، وقتی به توان 2 میرسه همیشه مقدار بزرگتر مساوی 0 هستش. از این نتیجه میشود که x1 به توان 2 به اضافه x2 به توان 2 منهای 2x1 x2 هم بزرگتر مساوی 0. من هم اتحاد رو باز کردم. من منفی 2x1 x2 رو بیارم این ور نامساوی، x1 به توان 2 به علاوه x2 به توان 2 بزرگتر مساوی 2x1 x2 و در نتیجه بزرگتر است از x1 x2 می باشد. در ادامه روند اثبات میگم عبارت x1 به توان 2 به علاوه x2 به توان 2 به علاوه x1 x2 علامتش مثبت است، یعنی بزرگتر از 0. چرا؟ چون در یک مجموع علامت برابر است با علامت جمله بزرگتر. اگر من این عبارت رو دو جمله در نظر بگیرم، x1 به توان 2 به علاوه x2 به توان 2 و x1 x2 با توجه به نامساوی بالا نتیجه می شود که علامت عبارت با علامت x1 به توان 2 به علاوه x2 به توان 2 که بزرگتر هستش برابره، یعنی مثبت هستش. خب یک چیزی هم که از قبل بنا به فرض داشتیم، x1 منهای x2 مقداری کوچکتر از 0 است، یعنی منفی هست. از حاصل ضرب این دو نتیجه میگیریم که مقدار عبارت کوچکتر از 0 بایستی باشد. میبینیم که این همون اتحاد مجموع یا تفاضل مکعبات یا همون اتحاد چاق و لاغر هستش، یعنی x1 به توان 3 منهای x2 به توان 3 کوچکتر از 0 است. خب کافی است x2 به توان 3 رو بیاریم این وره نامساوی. میبینید که ما به حکم مسئله رسیده ایم و اون رو ثابت کردیم. پس تابع fx مساوی با x3 در تمام نقاط دامنه خودش یک تابع اکیداً صعودی است.